X55 پرو خودرویی که توی بازارهای جهانی با اسمهای خیلی متفاوتی هستش ولی داخل ایران به اسم X55 پرو حضور داره. مثل اکثر محصولات مدیران خودرو و فونیکس جلو پنجره کهکشانی داره که چهره جذاب و خشنی بهش داره، چراغ‌های بزرگ کشیده و طراحی این چراغ‌هایی که داخل سپر قرار داره واقعا جذاب و قشنگه. نکته‌ای که میخوام در مورد این ماشین بهتون بگم استفاده از خطوط قرمز جلو، عقب و داخل ماشینه که اومده طراحی ماشین رو اسپورت تر کرده و اون ظاهر خشنش رو نشون داده. اومدن طراحی ماشین رو جوان پسند کردن. طراحی رینگ ها هم میبینید همون خطوط قرمز توش به کار رفته و اینجا هم به همین شکل رکابی که این پایین داریم اون خط قرمز توش استفاده شده. طراحی کلی ماشین رو بخوام بهتون بگم یه مقدار کوچیک‌تر از تیگو 7 پرو هستش، به خاطر همون اون چهره یوغور عضلانی رو میشه گفت نداره ولی طراحیش قشنگ و جذابه. طراحی چراغ‌های عقبش رو من دوست دارم، چراغ‌های دو تیکه‌ای هستش که اینجا می‌بینید، دیفیوزری که این پایین داریم و خدمت شما هستم خروجی اگزوز فیک هستش توی این نسخه. سنسورهای دنده عقب و دوربین دنده عقب رو داریم. این ماشین مجهز به دوربین 360 درجه هستش که به صورت کامل داخل ماشین توضیحاتش رو بهتون خواهم داد. در مورد فضای صندوق عقب بخوام بهتون بگم، حالا ریموتش باید دستم باشه، نزدیک ماشین که بشین شما میتونید صندوق عقب رو باز کنید. حالا فضای صندوق عقب اوکی و مناسبی داره، شما میتونید بعد از اینکه صندلی ها رو خوابوندین حتی از فضای بیشتری هم استفاده کنید. بریم سراغ مشخصات فنی X55 پرو. همونجوری که خیلیاتون میتونید یک موتور 1.5 لیتری توربو شارژ داره که 156 اسب بخار قدرت و 230 نیوتن متر گشتاور رو میده و گیربکس این ماشین هم CVT 9 سرعت است که میشه گفت بیشتر به این موتور خونده شده و به لحاظ شتابگیری میشه گفت نرماله و اوکی. یک نکته که هست در مورد توربوهای این ماشین ها، متاسفانه چون بنزین سوپر زیاد گیر نمیاد توی اکثر شهرهای ایران، شاید توربوشون به مرور زمان خراب بشه و هزینه زیادی روی دستتون بذاره، ولی به لحاظ شتابگیری و اینکه موتور 1.5 لیتری ماشین با گیربکس CVT به اصطلاح 9 سرعتش همخونی داشته باشه به نظر من اوکی. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. بریم سراغ طراحی داخلی این ماشین. همونجوری که می‌بینید طراحی در واقعا شیک و قشنگه. ما دوخت قرمز رو اینجا داریم، چرم داریم و این قسمت پلاستیک نرم استفاده شده. به نظر من واقعا قشنگ و خوبه. جنس متریالی هم که استفاده شده اوکیه. نکته‌ای که هستش طراحی در و طراحی داشبورد دقیقاً مثل تیگو 7 پرو هستش. یک حدودای فقط و فقط ظاهر بیرونی ماشینا با هم دیگه فرق داره، ولی خب داخل و خدمت شما عرض کنم داشبورد ماشین مثل تیگو 7 پرو هستش. استارت دکمه‌ای که ما این قسمت داریم و صفحه نمایش بزرگی که اینجا هست مثل سری های جدید مرسدس که بیرون زده هستش. جلو آمپر کاملا دیجیتالی و فرمانی که دیکات نیستش. خدمت شما هستم. ما اینجا کلیدهای پیانویی رو داریم برای تنظیمات مالتی مدیا، مودهای رانندگی و دوربین 360 درجه. تهویه مطبوعی که ما حالا برق ماشین رو باز کنم، تهویه مطبوعی که ما اینجا داریم خدمت شما هستم به صورت لمسیه. گفتم من زیاد با تهویه مطبوعی که به صورت لمسی باشه حال نمی‌کنم، چون که حین رانندگی شما درست نمیتونید تنظیمش کنید. شیفتر گیربکسی که به صورت برقی، همین باعث شده که بتونن این فضای زیر رو باز بذارن که شما راحت بتونین وسیله چیزی اینجا بذارین و استفاده کنین. ما اینجا شارژر وایرلس رو داریم که شما میتونین گوشیتون رو شارژ کنین و 2 تا جای کاپ هولدری که این قسمت داریم. آپشن دیگه ای هم داره مثل ترمز پارک برقی و اتو هولدی که این قسمته و ESP و کنترل سرعت در سرازیری هم که میشه گفت مثل اکثر خودروها هستش.
این طراحی کنسول همیشه گفت اوکی، زیرآرنجی اندازه خوبیه و اینجا هم ما یه دونه کول باکس داریم، حالا واسه خنک نگه داشتن وسیله‌ای چیزی. در حالت کلی بخوایم طراحی داشبورد رو بگیم، ما حتی سانروف هم اینجا داریم که سانروف یا سانروف معمولی 3 حالت هست، چیز خاصی هم نداره. و طراحی پنل اینجا یه دونه جا عینکی هم که هستش، حالا عینک هم افتاد. و طراحی کلی داشبورد و این قسمت به این شکل هستش. در مورد دوربین 360 درجه X55 پرو میخواستم بهتون بگم دکمش این قسمت هست، شما میتونید روشنش کنید و نمای 3 بعدی خودرو رو که داشته باشین کیفیت مطلوب و خوبی داره. شما کاملا میتونید دید به همه قسمت ها داشته باشین، حالا نمای جلو، نمای عقب و ببخشید این قسمت نمای 2 بعدی رو ما داریم برای عقب ماشین که ببینید فرمان رو هم که بچرخونین راهنمای خطوط رو داره. این هم از دوربین 360 درجه خودرو. بریم سراغ تست رانندگی با خودروی MV X55 پرو. همین ابتدا بخوام بهتون بگم طراحی صندلیاش واقعا اوکی و خوب و دربرگیرنده است. به نظرم سر پیچ ها میتونه خیلی خوب باشه به این لحاظ و شما اصلا از روی صندلی جدا نمیشین که بخواید اذیت بشین. در مورد صدای موتور هم بخوام بهتون بگم موتور 1.5 لیتریه، بالاخره توی دور موتورهای بالا شاید صداش کمی اذیت کنه از این لحاظ. مودهای رانندگی هم که اکو و اسپورت رو داره، شما میتونید تغییرش بدین. حالا اگر میخواین رانندگی پرشتابی داشته باشین روی حالت اسپورت و اگر رانندگی معمولی دارین روی حالت اکو بذارین که مصرف سوخت کمتری هم داشته باشه. در مورد شتابگیری این ماشین بخوام بهتون بگم، موتور گیربکس این ماشین همخونی خوبی دارن، به نظرم شتاب خوبی میتونه بگیره این ماشین. درسته لگ توربو شاید یک مقداری داشته باشه ولی خب به اندازه مثلا X22 پرو اونقدر بد نیستش و به نظرم میشه گفت مناسبه. سیستم تعلیق و هندلینگ، شاید هندلینگش به خاطر فاصله محورهایی که داره یه مقدار برای اون حرکات ناگهانی و حرکات مارپیچ شاید ساخته نشده باشه، ولی سر پیچ های معمولی واقعا جوابگوی نیاز شما هستش. کوبش هم اصلا نداره با توجه به سیستم تعلیقی که تو این ماشین به کار رفته. نکته‌ای که وقتی که داشتیم داشبورد بررسی می‌کردیم فراموش کردم بهتون میگم، این ماشین دوربین ثبت وقایع داره و این نکته میشه گفت نکته خیلی مهمیه، مخصوصا الان که با توجه به تصادفاتی که رخ میده واقعا اوکی و خوبه. دید به اطرافش هم بی‌نظیره، همونجوری که می‌بینین کامل شما دید دارین، جلوی کاپوت رو می‌بینین، اطراف رو دید دارین، دید به عقب هم فوق‌العاده است. اندازه آینه ها هم که میشه گفت واقعا بزرگ و مناسبه. این هم از تست رانندگی با خودروی X55 پرو. امیدوارم از این بررسی لذت برده باشین. حتما نظراتتون رو واسمون کامنت کنین که بین این ماشین و تیگو 7 پرو شما کدوم رو انتخاب میکنین. مواظب خودتون و ماشینتون باشین. بریم.